یکی این که حضرت سید شهدا صلوات الله علیه اساساً دین اسلام اونی که میدونیم خب پیغمبر آورد دیگه، 23 سال زحمت کشید پیغمبر، چقدر جنگ ها، چقدر زحمات، چقدر چی تا اقامه اسلام شد. با رفتن پیغمبر شروع شد به اینکه خدشه به جایی رسید که اون خود که در داشت به کلی اسلام از بین می رفت. قیام امام حسین سبب احیای اسلام شد، اسلام رو تقویت کرد و اسلام اهمیت پیدا کرد و معلوم شد به اینکه فصل اسلامی هم هست یه چیزی. اگر این قضیه امام حسین تمام میشد و تا چیزی نداشت، شعائری نداشت دنبالش، یقینا تمام شده بود. بقای اسلام ولو از چیزیش خود پیغمبر هیچ، بعد از پیغمبرم به همون ثوره امام حسین درست است و قیام شد، ولیکن اگر این قیام امام حسین مسکوت و عن می شد، در ظرف مدت کمی قضیه به کلی فراموش می شد، از بین می رفت، تمام بود. و این شعائر اسلامی، شعائر حسینی، سینه زدن، زنجیر زدن، قمه زدن، نمیدونم عزاداری، شبیه در آوردن، تمام اینها اگر نبود اسلام یقینا از بین، همون اسلام بقایی حسین چیز اسلام است دیگه، بقاش بله و بقیی حسین بله، این باقیش هم همین است، اینم با همین شعائر بوده. اگر این شعائر نبود به کلی قضایا از بین رفته بود. و لذا هر وقت که کسی می آمد اساساً به این که با دین مبارزه کنه، اول شعائر امام حسین، اول اینجور بود. اونیش که حالا ما مثلا دیدیم بالاترش قبلا هم همینجور بوده است، رضا خان اولی که آمد خبنا شد، رفت ترکیه و آمد و اونا قرارداد کرد که دین رو از بین ببره، اول آمد از قضایای امام حسین. اونم یه دفعه نگفت به این که نشد ها، یه دفعه نگفت، اول از یکی یک شروع کرد، از اول مثلا این سینه زدن و مثلا نخ شدن و سینه زدن و تو خیابون و حرکات چی، خب یه روزه بخونن و شما یواش یواش دیگه به کلی از بین رفت. این شعائر و تمام این شعائر اثرش این است و مخالفین هم عموما در صدد همین هستن، به این که این شعائر رو که از بین ببرن، با رفتن شعائر از بین و وقت یه چیزهای زمه به این میکنن بی خودی جلو. مثلا حال الان در این عصر خیلی رایج شده، مثلا جوان ها میان سینه میزنن چی میکنن، بعد سوال میکنن آخه به این که تا آخر شب اینجور میکنن، بعد میرن میخوابن خستن دیگه، نماز رو ترک میکنن. شما اجازه میدید نماز ترک بشه برای سینه زدن؟ خب به هم مربوط نیست ولی میکنن، این حرفا هم داره. بنابراین اگر بخواهیم ما اینکه اسلام باقی باشد، باید تمام این شعائر، البته اگر چیزی مخالف اسلام شد نه جلو گرفته شد و الا خیلی رو نباشد نیست، تمام این شعائر همین جوری که در این قرن اخیر عموماً نوشتن این شعائر هیچ کدومش خلاف شرع نیست، هیچ کدوم. روایت معتبر از امام صادق می‌فرماید به این که خداوند تبارک و تعالی در عزای افراد ممنوع کرده است به این که به صورت را بخراشن، که این بده خمین کرد تراشیدن چیز، خمش الوجوه، چنگ بزنن به صورت ها، صورت ها را خون بیارن، این ممنوع شده است. شق الجیوب اینا ممنوع شده است، ولی در خصوص امام حسین اجازه داده شده. امام صادق می‌فرماید در خصوص امام حسین این معنای چیز اجازه داده شده است، ولی هست دیگه اجازه داده شده داری. و یا قریب به این از ائمه دیگه، خود حضرت امام چیز حضرت حجت صلوات الله علیه در اون دعاشون
میفرماید به این که تا زنده هستم گریه میکنم و اگر روزی رسید که اشکم خوش شد خون گریه خواهم کرد، خون گریه میکنم. مصیبت این است، خون ریختن، به صورت زدن، لطم کردن، به سینه زدن، شق الجیوب، که همه اینا ممنوع است فقط در قضای امام حسین، فقط در این عزاست که ممنوع نیست و در این عزا اجازه داده شده. قمزدن یکی عبارت است از این که به پیشانی، به اینجا جلوی سر قمزدن میشه، خون بیرون میاد. خون بیرون اومدن که اب نداره، چه اشکال داره؟ اینجور اضرار به نفس دلیلی که ندارد هیچ، یقینا این اشکال نداره و حرام نیست. بله محکم بزنن که فرق شکافته بشه، خون حرامه، اون قتل نفس است. اما اینجور که اینجا زده شد، آخه به چه میزان؟ آخه اون اشاره که اصالت الاباحه جعل کرده است، شما میگید ما نمیدونیم گفت جایز باشد. خب اصالت الاباحه میگه جایزه، که جای حرف نیست. از اون گذشته هم خب حجامت، پیغمبر اکرم صلوات الله علیه حجامت خودشون به سرشون پیشانی رو حجامت میکردن، میگه بوده است دیگه، پیشانی میگفتن اثرش هم از حجامت پشت سر بهتر است. خب حالا این رو بگیم به این که این میگن چون اگر قمه بزنید ممکن است قمه رو بیو چیز بشید، بزنید به مغز مثلا تلف بشید. خب این چه حرف غلطی است؟ اون در اونجا وقت با این همه آثاری که بر این مترتب است، این رو بی جهت شعائر امام حسین که اساس قیام اسلام فقط الان به واسطه اوست، راه دیگری نیست، نهایت دقت کنن به این که شدید زده نشد. اونایی که اهل فنن اونا بزنن، شدید زده نشد. از این جهت که نیست، از حیث این که دیگران مسخره میکنن این حرف رو، این هم که بخواییم حرف غلطه. اگر این راه باز بشد، خب دارن الان اعتراض میکنن به این که مثلا اسلام در مکه میگه به این که با سنگ برن همه بزنن شیطان رو. آخه این به این دیوار زدن شیطان سنگ میخوره؟ آخه این چه دینیست؟ اگه بنای این حرفا باشد اساس دین رو میبرن دیگه. ساکت بشیم به این که نکند به این که باز یکی ناراحت بشد کسی رو، یا یه چیزی بگه، کاری بکند، یه جلو یک منفعتی گرفته شه، جلوی چیزی. این است که امام حسین میگه این علما بدتر از تمام مردمن. اون مردم فساق و فجار اونا دیگه شخصی است، اینا که به خاطر فقط منفعت شخصی خودشون اینجور در مقابل تعدیات به مبانی اسلام سکوت میکنن، برای اینکه یک گوشه چیزشون صدمه نخورد. اینا رو میگه بدتر از اونا هستن. به اینا